تاریخ 23/4/2025 ساعت هم 4:01 به وقت ایرانه و یه سیگنال براتون ارسال کردم روی اتریوم. معامله لانگ داریم و همونجور که داخل تصویر دارید میبینید این تصویر معاملمون زمانی که من براتون سیگنال فرستادم که بازار کجا بوده، به چه شکل بوده. معامله لانگ اتریوم، نقطه ورودمون تارگت یکمون که ریوارد 1 رو داره برای ما و تارگت آخر که نهایت ریوارد 2 رو برای ما داره و استاپمون هم که مشخصه کجاست. و ساعت 2:28 معامله فعال شد. سیگنال ساعت 2:05 ارسال شد و 2:28 تقریبا 20 دقیقه وقت داشتیم که این معامله رو بگیرید و معامله فعال شده. اما بریم روی چارتمون و ببینیم معامله در چه حالیه، چه اتفاقی افتاده و چجوری ما این معامله رو گرفتیم. اول از همه باید بهتون بگم که این معامله با معامله های قبلی که داخل چنلمون دیدید فرق داره. استراتژی F25 اما به شکل دیگه ای از استراتژی F25 استفاده کردم فرق داره. ما داخل استراتژی F25 عادت داریم که یه پول بک ببینیم. براتون ترسیم میکنم که بهتر متوجه شیم. عادت داریم همچین حرکتی رو ببینیم وقتی داره بر میگرده به سمت نقطه ورودمون اینجوری وارد میشیم، همچین حرکتی رو شکار میکنیم. و این اتفاق زمانیه که مثلا یک باکس میبینیم، یعنی ما یکی از المان های اصلی اینه که یک باکس ببینیم، باکسمون شکسته میشه و برگشت به این باکس رو ما معامله میکنیم. استراتژی F25 اینجوری کار میکنه. حالا جزئیات کاملش رو شما میتونید داخل چنل دوره X3 ببینید که من استراتژی F25 رو براتون کامل توضیح دادم که این استراتژی چجوری کار میکنه. اما اینجا یه فرقی وجود داره داخل این معامله. توی این معامله من نیومدم ساب کنم پول بک بزنه به این نقطه ورود، به این باکس. اومدم چیکار کردم؟ اینجا که مثلا باکسمون میخواست شکسته بشه، بازار اینجاها بود، داخل باکس بود، داشت حرکت میکرد که بره باکس رو بشکونه چون هم جهت روند بود، چون قدرت حرکت رو دیدم و کلا بازار الان روی چارت اتریوم روی گارد سعودی هستیم. قدرت حرکت سعودی بیشتر، احتمال اینکه اصلا جا بذاره، یعنی با حرکت قوی بره بالا و پول بک نزنه به این باکس زیاد بود. من این کارو کردم. این یک ترفنده، این یک حالت دومه برای استراتژی F25. اما این حرکت رو من بارها میتونستم انجام بدم و براتون سیگنالش رو بذارم، ویدیوش رو بذارم، یعنی تو معاملات شخصی خودم خیلی این کارو میکنم، اما سیگنال نذاشتم، ویدیو نذاشتم، چون این حرکت نیاز به تجربه داره و تسلط روی استراتژی که شما این باکس رو خوب دیده باشین و شرایط رو بتونید بسنجید. میدونید چی میگم؟ میترسیدم الان بهتون بگم. پس برای این حالت ما یکم که نه، تجربه بیشتری روی این استراتژی نیاز داریم، تمرین بیشتری روی این استراتژی نیاز داریم تا بتونیم اون لحظه رو تشخیص بدیم که بازار، کندل ها، روند به صورتی هست که این باکسی که میخواد شکسته بشه ما برای پول بکش صبر نکنیم، همین جاها روی باکس ورود کنیم. حالا یا دستی ورود میکنیم یا اوردر ست میکنیم از قبل، چون اینجا خطر شکست فیک و استاپ زدنش هست. ولی همینجا هم این باکسمون اگر باشه، استراتژی F25 اینجا باز هم کار خودش رو قشنگ انجام داد. یعنی ما اگر از اینجا میخواستیم به اینجا فیبومون رو رسم کنیم، میبینیم پول بک رو به نیم فیبو داشته و نقطه ورودمون میشد اینجا و میتونستیم ورود کنیم. الان نقطه ورودمون یکم بالاتره به خاطر اون حالت که ورود کردیم. ولی به هر حال خواستم بهتون بگم که این معامله نقطه ورودش و روند ورود به معاملش به خاطر این فرق داره، وگرنه استاپش دقیقاً طبق همونه، پشت خط 1، تارگتش روی ریوارد 2 مونه و بقیه داستان همونه. این معامله هم داخل تایم فریم 5 دقیقه ست شده، همونجور که میبینید این خط روندی که اینجا داریم، این خط پایین که میبینید یک کف بسیار مهمه و من این باکس آبی رو پاک کنم، بهش نیاز نداریم، داشتم بهتون توضیح میدم. و مووینگ اوریجمون که با نقطه ورودمون هم پوشانی داره، یعنی سناریومون دقیقاً چیزی که میخواستیم شکل گرفته. تا نزدیکای تارگت یکمون هم شادو زده، برگشته، نمیدونم چی بشه، نمیدونم این معامله سود بشه یا نه، چون اینجا یک سقفی رو ما داریم، ممکنه اینجا فیک شکسته باشه و استاپمون رو بزنه.
اما نیاز نیست کاری انجام بدیم، باید فقط صبر کنیم، یا تارگت یا استاپه و نمیدونم چه اتفاقی میفته. قبل از اینکه بریم برای پارت دوم که نتیجه معامله رو ببینیم چی شده، من فقط توی تایم فریم بزرگتر بهتون نشون بدم که توی چه شرایط حساسی هستیم و کجاییم، بازار چجوری حرکت کرده. همونجور که داخل تصویر دارید میبینید، من ام ای رو خاموش کنم، چارت اتریوم داخل همچین روند نزولی در تایم فریم های بزرگتر و این کاملا میتونه یک سقف باشه و از اینجا ریزش مجدد رو ما تجربه کنیم. اما این باکس اینجا رو ببینید، یه نقدینگی اینجا وجود داره. خیلی میطلبه که اتریوم بخواد بیاد این بالا رو تاچ کنه و بعد بریزه و معامله لانگی هم که ما داریم در راستای همین حرکت میتونه باشه، چون اون بالا هنوز تصفیه حساب نشده و احتمال حرکت به سمت اون محدوده بالا بسیار بسیار زیاده. اما آیا الان تو حرکت ما بره اون محدوده رو تاچ کنه، یا اینکه نه بیاد استاپ ما رو بزنه، این محدوده های پایین رو بخواد ببینه بعد بخواد بره بالا؟ نمیدونم، با ببینیم چه اتفاقی میفته. ولی ما معاملمون رو ست کردیم، سناریو و استراتژی شکل گرفته و فقط با منتظر باشیم ببینیم چه اتفاقی میفته. اگر چنل رو هنوز سابسکرایب نکردید حتما سابسکرایب کنید و از ما حمایت کنید و حواستون هم به کانال تلگراممون باشه، چون سیگنالا رو لایو اونجا میفرستم براتون، و پیج اینستاگراممون که همین معاملات رو استوری میکنم و داخل استوری با هم دیگه حرف میزنیم راجبش، لایو ترین حالت ممکن و یکم فازش فرق داره، فضاش فرق داره داخل استوریا، ولی خب اونجا دیگه آنلاینید دیگه، با من میبینید. داخل یوتیوب شما ویدیو ضبط شدهشو میاد میبینید و اتفاقاتی که داره میفته، چون این ویدیو باید ادیت بشه به دستتون برسه و فایل کامل رو ما داخل یوتیوب بذاریم که نکات آموزشیش رو دریافت کنید. ساعت 4:09 به وقت ایرانه. نمیدونم این معامله حقیقت تارگت میشه یا نه، ولی امیدوارم که ریوارد 2 رو به راحتی بتونیم بگیریم و این معامله نکته آموزشی داشتی که چون یک جنبه جدیدی از استراتژی F25 دیدید که قبلا ندیده بودید. همیشه با اون فرمت اصلیش ترید میکردیم، با این حالت ترید نمیکردیم. خیلی حالت خوبیه، من خودم خیلی ترید میکنم، فقط سیگنالش نمیکنم براتون، به خاطر اینکه دوست دارم اون حالت اصلیه رو یاد بگیرید. اینو وقت دارید یاد بگیرید، بعدن اول اون حالت اول رو باید روش مسلط بشید، بعدش بیاید این شیوهی که الان براتون سیگنال فرستادم اینو هم یاد بگیرید و بتونید موقعیت‌های مختلفی رو تحلیل کنید، چون سبکای متفاوته. بریم و بیایم ببینیم نتیجه معامله چی میشه. خب برگشتم با پارت 2 ویدیو. ساعت ساعت 9:51 شب به وقت ایران، تاریخ هم 23/4/2025، همین امروزی که معامله‌مون فعال شده سیگنال دادیم. اومدم پارت 2 رو براتون بگیرم چون تکلیف معامله مشخص شد و استاپ خوردیم متاسفانه. اما بریم رو چارت و بهتون نشون بدم چه اتفاقی افتاده. همونجور که داخل تصویر میبینید ساعت 2:28 معامله فعال شد و ساعت 6:47 استاپ معامله‌مون تاچ شد در شفافترین حالت ممکن. داخل کانال تلگرام با جزئیات کامل میتونید ببینید، لایک و دیسلایک و خنده و اینجور داستانایی که داریم رو همه چیزو میتونید ببینید، ما سانسور نمی‌کنیم. اما روی چارتمون ببینیم چه اتفاقی افتاد. این کندل توسی رنگ رو می‌بینید، یه دم بالا داره یه دم پایین داره که استاپ ما رو زده و الان هم داره میره بالا، دقیقاً از نقطه ورودمون، جایی که نقطه ورود ست کردیم داره میره بالا. روی همچین کندلی استاپ خوردیم. نه نقطه ورود مشکل داشته، نه استاپ گذاریمون مشکل داشته، نه روندمون مشکل داشته، هیچی مشکل نداشته. این از اون استاپاییه که واقعا نمیشه چیزی گفت، یعنی پیش میاد دیگه. یعنی یه همچین کندلایی با این قدرت بیاد پایین بعد دوباره بره بالا، همچین دومی باشه. من بهش میگم نوسانات عادی بازار، پیش میاد. یه موضوعی وجود داره، اینه که ما یه وقتایی با استراتژی غلط، با رفتار غلط سود میکنیم، به اشتباه سود میکنیم. یه وقت هم از همه چیز درسته، همه چیز درسته، فکر همه جاشو کردی ولی استاپ میخوری، ضرر میکنی. این حقیقت این مارکته، باید اینو بدونی. ممکنه همه چیز رو درست انجام بدی ولی ضرر کنی. از اون طرف ممکنه همه چیز از بی خوبون اشتباه باشه و سود کنی. سود کردم حتی به غلط، ضرر کردم حتی به غلط،
ولی اینجا ما ضرر کردیم، در صورتی که همه چیز درست بود، طبق استراتژی همه چیز مرتب اتفاق افتاده بود، اما استاپ خوردیم. هیچ نکته‌ای نداره، فقط همین جمله رو از من داشته باشید، یه وقتایی پیش میاد و اینو نذارید پای مشکل استراتژی یا خودتون رو سرزنش کنید. بارها من از این چیزا داخل بازار دیدم و اتفاق میفته. و یه نکته رو میخوام اضافه کنم. اون نکته که میخوام اضافه کنم راجع به خودم و معاملات شخصیمه. درسته من سیگنال بهتون میدم، اما همه معاملاتم رو سیگنال نکردم. نکته اینجاست که با این معامله که سیگنال شد، این آخرین پوزیشنی که هم خودم گرفتم هم سیگنالش کردم، معامله‌های دیگر رو خیلیاشو براتون سیگنال نکردم به دلایل مختلف. این معامله که استاپ خورد، حساب شخصی خودم هم منفی شده. این ماه که 7 روز دیگه تموم میشه، الان که باهاتون صحبت میکنم به خاطر این معامله برایندم منفی شد، رفتم تو منفی. حالا تو این یک هفته آیا معامله بگیرم مثبت بشه یا منفی ادامه دار بشه نمیدونم، ولی این حقیقتیه که دوست داشتم باهاتون شیر کنم که این ماه برای من اتفاق افتاده. واقعا ماه جالبی واسم نبود و سخت پیش رفت. انواع و اقسام اتفاقات مختلف رو دارم تجربه میکنم. نکات این معامله رو دیدیم، داستاناشو دیدیم، هر چیزی که لازم بود بدونیم. اگر کسی قصه‌ای خورده روی این سیگنال، روی این معامله، قصه ها تموم، ناراحتی ها تموم، آماده میشیم واسه معامله بعدی. معامله بعدی یه ریوارد 3، یه ریوارد 2 بده کافیه. همه این استاپ ها رو جبران میکنه. درست معامله کنید، استاپ هم خوردید درست استاپ بخورید، هیچ اشکالی نداره. این مهمترین داستانه. بریم آماده شیم برای معامله بعدی. کانال تلگرام حتما حواستون باشه برای سیگنالا. کانال یوتیوب حتما سابسکرایب کنید. پیج اینستاگرام که فالو داشته باشید و شیرش کنید زودتر بیایم بالا. مخلص همگی، تا معامله بعدی.